سلام به شما دوستان عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه و از زندگیتون لذت ببرید. به استان گیلان اومدیم و اینجا یکی از خوش آب و هواترین شهرهای شمال ایرانه. مثل همیشه با من همراه باشید تا این شهر توریستی جذاب رو بهتون معرفی کنم و در آخر برای حمایت از من لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید. اینجا شهر زیبای لاهیجانه که در شرق استان گیلان قرار داره. این شهر به خاطر جاذبه‌های گردشگری زیادی که داره به عروس گیلان هم معروفه. یکی از این جاذبه‌ها آبشار و دریاچه است که الان بهتون نشون میدم. این هم آبشار معروف لاهیجانه که افراد زیادی برای تماشا و عکس گرفتن به کنارش میان. با اینکه این آبشار مصنوعیه اما خیلی دقیق طراحی شده و هیچ فرقی با آبشارهای طبیعی نداره. اینم نمایی از دریاچه لاهیجان که دقیقاً روبروی آبشار قرار داره. در اطراف آبشار کافه و رستوران‌های کوچیک و بزرگ زیادی وجود داره که انواع غذاها رو عرضه می‌کنن. برای کرایه دوچرخه و یا ماشین‌های شارژی هم میتونید به اینجا مراجعه کنید.
اینجا هم بازارچه سوغاته و انواع لباسای سنتی، شیرینی‌های محلی، تنقلات و صنایع دستی رو عرضه می‌کنن. دوستان عزیزم، لطفاً نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و برای حمایت از من چنل رو سابسکرایب کنید. امیدوارم شاد و پر انرژی باشید و مثل همیشه از زندگیتون لذت ببرید. الان آبزنش ها با آلو جنگی